بفرمایید داخل خانم. شهریار، تویی؟ اینجا؟ برای چی اومدی؟ باشه دیگه برو برگرد پیش شوهرت. اگه زنم بفهمه اومدی اینجا دیدنم بدبختم میکنه. میگم برو دیگه. اومدی چی رو ببینی؟ اینجا که اسم تو به کسی نگفتی. نوشتم اسمم مهوشه. برگرد اسمتم خط بزن. بگو اسمم مهوش نیسته. انوشه. آره برو دیگه. ما لحظات خوبی با هم داشتیم. خواهش میکنم. تو دیگه کی هستی شهریار احمد؟ من کیم؟ تو چی فکر کردی؟ فکر کردی دانیلم؟ هی سرکار، این کیه؟ بیاین ببرینش، من نمیشناسمش. برای چی اومدی دیدنم؟ از اینجا برو لطفا. زنت راست میگفت. گفت از کجا اومدی؟ حالا تو بهم بگو، تو از کجا اومدی؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.